میم سین پیش مس میم سین پیش مس تا زبر تا تا زبر تا مست مستا قاف را زبر قر کاف را زبر قر مستقر مستقر رادو پیش رن را دو پیش رن مستقر مستقر آگے وقف آگے وقف مستقر مستقر خا یا زبر خی خایا زبر خی را یا دو زبر رئی رایا دو زبر رئی خیری خیر یا زبر یا یا زبر یا خیری خیر را زبر را را زبر را خیری را خیر را ها الٹا پیش ہو ها الٹا پیش ہو خیری یرہ خیر آگے وقف آگے وقف خیری یرہ خیر شین را زبر شر شین را زبر شر را یا دو زبر رئی رایا دو زبر رئی شر رئی شر یا زبر یا یا زبر یا شر رئی شر را زبر را را زبر را شر رئی را شر ها الٹا پیش ہو ها الٹا پیش ہو شر یرہ شر آگے وقف آگے وقف شر یرہ شر